به نام خداوند بخشنده و مهربان. و بعد السلام علیکم دوستان گرامی. سوال مطرح شده که میگوید آیا حتما 10 روز اخیر رمضان باید اعتکاف نشست؟ اگر شخص کار داشته باشد، مشغول باشد، آیا میتواند 2 و یا 3 روز اعتکاف نشیند؟ و در عموم درباره اعتکاف و احکام آن دانستن میخواهیم. بینندگان گرامی، اعتکاف کلمه عربی است به معنای در جای ماندن، در جای ایستادن است. در اصطلاح فقهی باشد اعتکاف به معنای این است، یعنی با مقصد تقرب، یعنی با مقصد عبادت، با مقصد به دست آوردن اجر و ثواب، در حال روزه‌داری در مسجد جامع حداقل 1 روز نشستن است. این تعریف اعتکاف نزد مکتب فقهی حنفی و مالکی است که روزه‌دار بودن معتکف را، اعتکاف نشسته را شرط می‌دانند. یعنی تنها روزه‌دار میتواند اعتکاف نشیند میگویند. بنابراین هر کس که روزه‌دار است، صرف نظر که روزه فرضی گرفته ایستاده است مثل روزه ماه رمضان و یا روزه نفلی، میتواند در مسجد به نیت به دست آوردن اجر و ثواب اعتکاف نشیند و این عبادت را انجام دهد. باید دانست که نیت در این عبادت شرط است مثل هر عبادت دیگر. یعنی اگر شخص بدون قصد این عبادت در مسجد نشیند، نشستن و اعتکاف محسوب نمی گردد، بلکه با نیت اعتکاف، با نیت اجرای همین عبادت در مسجد بماند. مقصد از اعتکاف چیست دوستان گرامی؟ مقصد از این عبادت این است که بنده مؤمن در این 10 روزه که از بهترین روزهای سال است و روزهای پر اجر و ثواب است و طاعت و عبادت ارزش خیلی بلند دارند، موسم طاعت و موسم به دست آوردن اجر و ثواب است، بنده مؤمن از کار دنیا و از شغل روزگار خودش را کنده کرده، موقتا مدت 10 روز است یا کمتر از آن، قلبش فارغ و ذهنش فارغ عبادت باشد و به راحت بال و به خاطر جمع به عبادت خداوند پردازد، در خدمت خداوند باشد، در خانه خداوند همه شغلش، همه فکر و ذهنش عبادت باشد. از این است که امام عطای خراسانی که از بزرگان سلف صالح میگفتند مثل المعتکفی مثل الذي القى نفسه بين يدي الله يقول لا ابرح حتى تغفر لي. یعنی گفتن شخص معتکف، شخص اعتکاف نشسته، همچون شخصی است که خود را در پیش خداوند افکنده است و به زاره و التجا و تولا خواهش کرده گفته ایستاده است پروردگارا تا مرا مغفرت ننمایی از اینجا نمی روم. یعنی به خاطر به دست آوردن لطف خدا، رحمت خدا، مغفرت خدا، به خاطر به دست آوردن اجر و ثواب ها از خانه خدا، مهمان خدا بودن در رمضان، این معنای اعتکاف، فلسفه اعتکاف است. اعتکاف 10 روز اخیر رمضان سنت مؤکده است دوستان گرامی. آنگونه که در حدیث صحیح آمده مادرمان عایشه میگوید کان النبی صلی الله علیه و سلم یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی توفاه الله ثم اعتکف ازواجه من بعده. حدیث را امام بخاری و امام مسلم روایت کردند. یعنی مادرمان گفتند فرستاده خدا صلی الله علیه و سلم تا وفاتشان 10 روز اخیر رمضان همیشه اعتکاف می نشستند، سپس همسرانشان نیز بعد ایشان اعتکاف نشستند. بر اساس این حدیث فقیهان میگویند اعتکاف سنت مؤکده است. سنت مؤکده یعنی تأکید شده که پیامبر صلی الله علیه و سلم بار آن را ترک نکردند. از این است که امام مرغلانی در هدایه گفته است والصحیح انه سنت مؤکده لان النبی صلی الله علیه و سلم واظب علیه. قول صحیح همین است که اعتکاف 10 روز اخیر نه اینکه مستحب بلکه سنت مؤکده است، زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه آن را انجام دادند. معتکف باید چیکار کند؟ دوستان گرامی، شخصی که اعتکاف می نشیند باید احکام اعتکاف را، آداب اعتکاف را رعایت کند. مهمترین آداب اعتکاف یا احکام اعتکاف و شرط اساسیش این است که شخص معتکف بدون ضرورت از مسجد نبراید. همین که از مسجد براید اعتکافش فاسد می‌گردد. امام کاسانی در بدایع الصنایع میگوید لا يخرج المعتكف من معتكفه في الاعتكاف الواجب ليلا ولا نهارا الا لما لابد منه من الغائط والبول وحضور الجمعه. شخصی که اعتکاف می نشیند از اعتکاف گاه خود، یعنی از آن مسجدی که اعتکاف نشسته است، نه شبانه و نه روزانه نباید به بیرون براید مگر برای قضای حاجت خود یا برای ادای نماز جمعه. اگر در آن مسجدی که اعتکاف نشسته است جمعه برپا نشود، در مسجد دیگری اگر نماز جمعه برپا شود برای ادای نماز جمعه میتواند رود. و همین که کارش را بود کند،
چه ضرورت انسانی باشد چه ادای نماز جمعه باید به مسجدی که اعتکاف نشسته است برگردد. اما درباره این قسمت سوال که آیا میتواند شخص یک روز یا 2 روز اعتکاف نشیند، بله، اعتکاف هر روزش عبادت مستقل است. میتواند 10 روز نشیند، میتواند 5 روز، میتواند 1 روز. هر کس وابسته به شرایط و وضعیت خود میتواند این عبادت را انجام دهد. هر روزش عبادت علاهده و مستقل است.